واقعا نمیدونم چجوری بگم، ولی اولین نفر تو ایرانم که اینو دارم آنباکسش میکنم. سلام شما، حال همگیتون خوب باشه. رسول لطفی هستم. خیلی خوش اومدین به چنل من. قبل از اینکه شروع کنیم یادتون نره چنل حتما سابسکرایب کنین. اگر سوالی داشتین حتما میتونید توی کامنت ازم بپرسین. اینجا ما دو تا نور داریم. این دو تا نور یکی از هیولاترین نورهاییه که من به چشم دیدم، اونم به چند تا دلیل خیلی خفن. میدونین که من نانلایت بازم و حالا نورایی که استفاده میکنم معمولا ثابتن و کمتر با فلاش کار میکنم، حالا بیشتر به خاطر اینکه کار ویدیویی انجام میدم و اینا. ولی این نورایی که اینجاست اولین نورایی هستن که توی ایران دارن آنباکس میشن و تشکر کنیم از سینما کالا که اسپانسر این ویدیو بودن و این رو برای من فرستادن. من خودم هنوز باورم نمیشه که اولین نفرم و تازه توی سایتشون گذاشتن برای فروش. قبل از اینکه بخوای این کارو بکنم برای من ارسالش کردن و این لوگوی سینما کالا رو اینجا میتونید ببینید. داش افتاد میز. آره، بعد این نوره یا نورها در واقع نورهای جدید نانلایتن. سریای FS رو دیدیم، سریای فورزا رو دیدیم، سریای FC 300 و 500 هم دیدیم، ولی این دوتا فرق میکنن. من خودم دل تو دلم نیستش که بخوام این نورا رو باز کنم، پس بریم برای باز کردن و معرفی این دوتا. کج رفت. فکر کنم دیگه باز شد. خب داخل این باکس دوتا نور FC نانلایت، یه دونه FC 120 بایکالر یا همون بی، یه دونه هم FC 60 بی یا همون بایکالر. یکیش اینه نانلایت FC 60 بی، یکیشم اینه، بذار من اینو بذارم اون ور صبر کن. یکیشم اینه نانلایت FC 120 بی. تو الان میخوای بری سر پروژه همینو باید با خودت ببری، تو دیگه اصلا نیازی به کیف نداری. یکی از خوبیای سریای FC اینه که شما همین شکلی کیفی که تهیه میکنین یا اون باکسی که تهیه میکنین رو میتونید سر پروژه با خودتون ببرین و دیگه اصلا نیازی به خرید کیف نداری. مگه اینکه حالا بخواین از سافت باکس های نانلایت استفاده کنین یا حالا هر سافت باکس دیگه ای، مطمئنا نیازتون میشه که حالا برای اون سافت باکس یه کیفی داشته باشین. ولی اگه فقط خود نور رو بخواین، با همین کارتون در اومده. و حالا یه نکته هم بهتون بگم، این حالت یونولیتی داره و همین جذابش میکنه، چون سبک، وزن خیلی کم دارین و میتونید سر پروژه ها راحت با خودتون جابجاش کنید. کیفای دیگه معمولا کیفای سنگین تری هستن، حالا جنس های مختلف هم دارن باشه، ولی شما زمانی که پروژه میرین نیاز دارین که سبک باشین، سبک این ور اون ور برید. پس یکی از مهمترین دلایل خرید سریای FC این کیفشه. روی نور FC 120 روی این جعبهش نوشته شده که حالا طرحشو کشیده FC 120 LED بایکالر اسپاتلایت و کلوینی که دارین شما بین 2700 تا 6500 سرد و گرم که خیلی راحت پشتیبانی میکنه. CRI 96 TLC 98 که یکی از بالاترین کوالیتی های رنگ و نوره و برقشو گفته، هرتزشو گفته. چیز مهم اینجا نیست، چیز مهم این توه. یک نکته جالبی که داره، اول بذارید من 120 رو باز کنم به خاطر حالا قدرت بیشترش. یک قفلی داره این بالاش که شما میتونید با استفاده از کشیدن بالا و گذاشتنش روی میز این رو بازش کنید و یک کیف خیلی جذاب داریم. داخلش شما خود نور رو دارین، کاسه رفلکتورش رو دارین، برقش رو داریم، تبدیل دهانه FM به بوئنز رو داریم، آداپتور برقش رو داریم که بخواد یه دونش به برق بخوره و یه دونش به نورتون بخوره و همین طراحی ساده. یعنی دیگه شما 1000 تا چیز قرار نیست داخل باکس داشته باشه که استفاده نکنی. یعنی اومده نانلایت از 100% خودش استفاده کرده که یه کیف زده که شما میتونید سر پروژه ببرین، نورتون رو ببرین، برقتون رو ببرین و بتونین خیلی راحت سر پروژه ها باهاش برین. و این کیفه خیلی کارو براتون راحت کرده و بعد از این کارتون تمام میشه قفل میشه و میتونید همینجوری برین سر پروژه.
همین شکلی. شما داخل جعبه در وهله اول یه دونه FC 120B دارین. خب این برای ضربه نخوردنشه. اوکی. طراحی جدید FC ها خیلی جالبه. یعنی شما یک نور خیلی کوچولو ولی با قدرت خیلی زیاد، مانیتور خیلی بزرگ، دایال ها به همون شکل هم، فقط حالت مود و منو تغییر کرده. روشن و خاموشش یه مقداری نسبت به FS ها کوچولوتر شده. البته FS ها در واقع FS 60 رو دارم میگم، چون اینو دارم با FS 60 مقایسه میکنم. اگر هم میخواین حالا بررسی FS 60 رو ببینید، این بالا من گذاشتم براتون. دو تا دایال داریم، گزینه DMX، گزینه تایپ C که جلوتر بهش میپردازیم، ورودی برق 24 ولتش و سمت چپ FC 120 بایکالر، سمت راست FC 120 بایکالر نل لایت، خنک کنندش، پیچ پایینش برای شل و سفت کردنش روی پایه، این کاسه رفلکتورایی که با حالتهای دیگه متفاوتن چون دهانه اینا FM، کاسه رفلکتوری که برای FS 60 و FC 60 در واقع استفاده میشه یک مقداری متفاوتی که الان بازش میکنیم اونم میبینین. و این دهانه جالب تریه به نظر من. باز حالا شما بهم بگین که کدوم اثبات رو بیشتر دوست دارید. اونایی که اثبات بیشتری دارن مثل FC 60، فورزای 60، یا اینایی که یک مقداری اثبات بزرگتری دارن و البته نسبت به قدرتشون در واقع دارن دسته‌بندی میشن. اینجا ما یه سیم خیلی بلند داریم، یعنی اگر شما بخواید از یه نور این کوچولو هم استفاده کنید، یه سیم خیلی بلند به همراه آداپتور داریم که با متصل کردنش به هم دیگه میتونیم فکر میکنم هول و هوش 3 متر شاید هم 4 متر بتونید فاصله حالا پریز برقتون تا نورتون رو کنترل کنین. و دو تا چسب نل لایت داریم بالا پایینش و یه دونه تبدیل دهان بوئنز، سافت واکسای در واقع دهان بوئنز رو روش سوار کنیم به این شکل و روی پایه سوار میشه. خیلی راحت هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب نکته دیگه وجود نداره. قبل از اینکه بخوایم تست قدرتش رو با هم دیگه ببینیم توی بخش معرفی، بریم FC 60 هم بازش کنیم و ببینیم که داخل جعبه اون چه چیزایی وجود داره و به نظرم یه خورده هیجان انگیزتر از این FC 120. بیایم سراغ FC 60 بیمون. این بالاش اینجا نوشته شده FC 60B و جعبه کوچیک‌تر، سبک‌تر. و حالا چیزی بگم، این 120 که الان دیدیم خب خیلی سبک‌تر بود دیگه، یعنی نسبت به 150 FS خیلی سبک‌تره، یا حالا مثل فورزاها، و به نظرم انتخاب خیلی بهتریه نسبت به FS ها، چون هم برق مستقیم میخوره، هم به باتری یا دست باتریایی که شما میخواین تهیه کنین میخوره، و هم میتونید با استفاده از پاور بانک هایی که گزینه PD یا حالا پاور دلیور رو دارن شما میتونید ازش برق بکشین و استفاده کنین. این هم دقیقا همون جوریه. خب سراغ FC 60B میایم. یه گزینه بیشتر از 120 داره که الان بهش میپردازیم. تبدیل دهان بوئنزه، سیمش متفاوت از FC 120 و حالت سیم یک مقداری متفاوته، اونم به خاطر حالا برقی که میخواد برسونه و حالا واتی که داره در واقع. همون آداپتور تبدیل برقمون و گارانتی. خود نور، راجع به خود نور بخوایم صحبت کنیم، یک نور سبکتر، یعنی واقعا سبک، کوچولوتر و با اثبات متفاوت. این اثبات همون اثباتیه که روی نورای FS 60 و فورزای 60 هم موجوده، یعنی الان در حال حاضر اگر بخواید تهیه کنین با این اثبات بهتون تحویل میدن. ولی من خودم اون اثبات رو بیشتر دوست دارم. شما توی اون 24 ولت ورودی برق میگرفتین ولی اینجا 15 ولت ورودی برق رو میگیرین. همه تنظیمات همونه، گزینه DMX رو داریم، گزینه تایپ C رو داریم، منو و مود رو داریم، دایال های کم و زیاد، همون مانیتورش فکر نمی‌کنم زیاد متفاوت باشه، بذارین چک کنم. اندازه مانیتور 120 بزرگتره، یعنی اگر دقت کنین میتونید کامل متوجه بشین که مانیتور 60 یک مقداری کوچیک‌تر از 120 و از نظر اندازه‌ای هم خیلی با هم دیگه تفاوتی ندارن. شاید 1/3 مثلا کوچیک‌تر باشه، یه همچین چیزی، ولی به نظر من جفتشون اندازه خیلی خوبی برای پروژه های شما دارن و حالا بخوای
جایی ببری کارت رو با جفتش میتونی انجام بدی. سمت چپ و راستش یه FC 60B بایکالر نوشته شده ننلایت و من فقط راجع به طراحیش بگم این لاین آبی ننلایت واقعا سریای FC رو جذاب کرده. من خودم به شخص این طراحی جدیدش رو بیشتر از طراحی قبلی دوست دارم و اگر بخوام حالا نوری تهیه کنم که جذابتر باشه و حالا برای هنرجوهام یا حالا برای کلاس ها یا حالا برای عکاسی ها و پروژه ها این سری نورها خیلی جذابترن. اونم فقط به خاطر طراحیش. از نظر قدرتی خیلی تفاوتی با سریای قبلی نداره، ولی این گزینه تایپ سیش که شما بتونید برق رو از پاور بانک سر پروژه هاتون استفاده کنید و استخراج کنید خیلی جذابش کرده. یعنی اومده سبکی فورزا رو گرفته، برقی که نیاز بوده برای FSR اونا رو هم گرفته، یه دونه پورت جدا برای پاور بانک خروجی گرفتن از پاور بانک هم براتون گذاشته که شما یه نور سبک داشته باشین در عین حال قدرتمند برای پروژه‌هاتون. و در نهایت یه دسته باتری داخلش وجود داره. شما با این دسته باتری میتونید با استفاده از 2 تا باتری سونی NPF بیاین همین شکلی نورتون رو سوار کنید، این دسته باتری رو روی نورتون قفل کنید به این شکل. 2 تا باتری نیاز داره. این 2 تا باتری رو بذاریم و با استفاده از ورودی برقش رو بزنیم. الان بذار من باتریاشم بیارم بذارم تا قدرتش رو ببینیم. برای استفاده از باتریاش کافیه که باتریای NPF سونی رو روش سوار کنیم. نمیدونم شارژ داره باتریام یا نه، ولی فکر میکنم شارژ داشته باشه. اوکی، روشنش میکنیم و شما سر پروژه یه همچین نوری دارین. یعنی میخوام فقط متوجه بشین که چقدر راحت میتونین کارو کنین. الان من میزنمش به برق که بتونم از برقش خروجی بگیرم. فقط میخواستم راجع به این موضوع بهتون بگم شما با استفاده از همین دسته باتری و با 2 تا باتری و با وزن خودش یه نور خیلی سبک برای پروژه هاتون به صورت اثبات دارید. و اگرم هر موقع خواستین میتونین این تبدیل مانت رو روش سوار کنید و بعد از سوار کردن روی این بعد از سوار کردن روش میتونین هر سافت باکسی که سایز بوئنز وجود داره رو روش سوار کنید، ولی حالا بستگی دیگه به سایزش داره. من خودم اینو 60 دارم، بذار اون 60 رو بیارم روش بندازم ببینید چه شکلی میشه تو دستم. این 60 با این نوره میتونه یکی از بهترین ترکیب ها باشه. من بررسی این سافت باکس هم براتون گذاشتم، شما میتونید اینو ببینید. به این شکل یه همچین نوری سافت پرقدرت داریم و این دسته هم داخل خود جعبه وجود داره. خیلی راحت میتونید سر پروژه به خودتون ببرید. سافت باکس 60 به علاوه نور 60 یا 120، حالا بستگی به خودتون داره که کدوم FC رو تهیه کنید، میتونه یکی از بهترین ترکیبا باشه. حالا این نکته رو بهتون بگم، FC 120 داخل جعبهش دسته باتری وجود نداره و شما میتونید به صورت جداگونه از فروشگاه سینماکارا که نماینده اصلی نورای ننلایت داخل ایران هستن میتونید تهیهش کنید و با استفاده از اون دسته باتری باید باتری‌های وی ماونت رو تهیه کنید. این باتری NPF ها برای نورهای سبک‌ترن، ولی اگر شما بخواید همچین کاری بکنید به نظر من اگر بیاین از پاور بانک استفاده کنید برای خروجی گرفتن نورتون، مخصوصا برای FC 120 انتخاب بهتری کردید. پاور بانک قدیمی هم دارم از برند شیائومیه و میخوام ببینم که میتونم از این پاور بانک برای این نور برق بکشم یا نه، چون میدونم که باید گزینه PD وجود داشته باشه. وقتی شما وصلش میکنین یه لحظه روشن میشه و خاموش میشه و باید گزینه PD وجود داشته باشه که داخل دیسکریپشن یه لیستی از اون پاور بانک هایی که نسل PD هستن رو معرفی میکنم و اونجا تهیهش کنیم، بریم بزنیمش این دوتا رو به برق ببینیم که چه قدرت نوری به ما میدن. خب الان همه نورهای من خاموشه و اول بیایم 120 رو روشن کنیم. خب 120 الان با اثباتش وقتی که روشن میشه به سقف میتونه یه همچین نوری بهمون بده. فضا رو خیلی خوب روشن کرده و داریم از بازتابش استفاده میکنیم برای روشن کردن یه همچین فضایی. معمولا فضاهای 10-12 متری برای یه اتاق اگر بخوایم فقط از یه شاخه نور استفاده کنیم این خیلی باحاله و با استفاده از همین اگر ما رو قدرت 50 باشیم یه همچین نوری بهمون میده، یه نور با کوالیتی و خیلی راحت هم ما میتونیم سردتر و یا نورمون رو گرمتر کنیم.
از نظر قدرتی هم به نظر من قدرتی نزدیک به سریای 150 رو داره. الان قدرتش رو میذارم روی 1%. میبینی که توی دوربین چجوریه و نوری که بخواد بازتاب بده و حالا صحنه ما رو در واقع روشن کنه به نظر من از 50% به بالاه و نور خیلی خوبیه. چشمم یه لحظه در اومد. سرد و گرمیش خیلی خوبه که شما میتونید سرد و گرمش کنید. و حالا جدا از این مسائل که شما بخواید حالا نور پردازی داشته باشین، بک‌گراند رو ببینید چجوری روشن میکنه. اینجا ما گزینه‌های مود رو داریم که میتونیم حالا CCT یا فلش، پالس یا هر حالتی که آموزشش رو من داخل برنامه نن لینک گذاشتم شما میتونید اونجا ببینید و همه حالت‌ها رو داره و شما خیلی راحت میتونید با استفاده از موبایلتون بهش متصل بشین و تمامی تنظیمات رو انجام بدین. و توی منو هم شما تنظیمات DMX، تنظیمات خروجی، تنظیمات وایرلسش، فنش و حرکت اسکرینش، یعنی اسکرینش رو بخواد روتیت کنه، چپ و راستش کنه، یا همون برایتنس تصویرتون رو میتونید کم و زیاد کنید با استفاده از خودش. زبانتون رو میتونید تغییر بدین، آپدیت بدین، ریست کنید و یا ورژنش رو ببینید. چنل‌های مختلف هم با هم دیگه میتونید چک کنید که پشتیبانی میکنه. و بیاین سراغ خود نور. الان این قدرتی که دارید میبینید قدرت 100%شه. واقعا چشمم نمیبینه جلوش. این 100%شه با استفاده از کاسه رفلکتورش و اگر کاسه رفلکتور رو برداریم یک فضای بیشتری رو روشن میکنه. یعنی من اینجا هم باشم روشن میشه. این رو خاموش میکنیم و میایم سراغ نور FC 60مون. قدرتش رو زیاد میکنیم، میذاریم روی 100%. نور خوبیه، فضای خوبی رو روشن کرده. چشمم واقعا با این در اومد. فضای خوبی رو روشن کرده برای عکاسی محصولات، برای عکاسی‌های پورتره و یا حالا برای تولید کننده محتوا میتونه یکی از بهترین انتخابا باشه، مخصوصا برای کسایی که بخوام ولاگ بگیرن، چون همون دسته باتریه و قدرتی که نیاز داره و حالا مصرف باتری که داره میتونه گزینه بهتری باشه. و اگر بخوایم حالا مقایسهش کنیم با 120 از نظر روشن کردن بک‌گراند می‌بینید که همچین قدرتی داره و همه تنظیماتی که بهتون گفتم که داخل مانیتور FC 120 بی وجود داشت داخل این هم وجود داره، فقط مانیتورش یه مقداری کوچیک‌تره. شما نورتون رو با این هم میتونید سرد و گرم کنید. و اگر من نورم رو حالا به صورت کلی اگر بخوام بذارم روی 50%، یه مقداری اگر اشتباه نکنم کم میاره و میخوام حالا فضا رو روشن کنم یه همچین نوری بهمون میده. خب مطمئنا 120 قدرت 2 برابره، یه چیزی هول و هوشه در واقع 2 برابر این نور رو داره. ولی برای کسایی که بخوان شروع کنن اولین نورشون رو بخوام بگیرن، قدرت 30 به نظر من قدرت خیلی مناسبیه. ولی اگر بخوایم میتونید قدرتشو زیاد کنید، روی 100%ش بذارین، همچین قدرتی بهتون میده. و اگر بخواید یک فضا رو روشن کنین، یه مقداری از نظر قدرت کمتری داره خب نسبت به 120 و وقتی اثبات هست چشم من الان واقعا داره در میاد، دارم نگاه میکنم، ولی قابل تحمل‌تر از 120. این نور 60 بود. حالا اگر بخوام از نظر قدرتی با هم دیگه مقایسه کنیم، من جفتش رو میذارم برای بک و میذارمش روی 100%. کلوین جفتشون رو میذارم روی 2700 و میتونید چک کنید ببینید که کدومش قدرت جالبتری برای شما داره. برای مثال الان این قدرت 120 فضایی که روشن کردن رو میتونید ببینید به همراه اسپاتلایتش و اینم قدرت 60. میبینید که یک پله در واقع قدرت کمتری داره. و البته اینم بهتون بگم این تفاوت سایز کاسه های رفلکتور هم خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. من اگر کاسه رفلکتورها این دوتا رو با هم دیگه عوض کنم یک مقداری فضای کار متفاوت‌تر میشه. میبینید که کاسه رفلکتوری که برای 60 استفاده شده برای 120 و قدرت باحالتری داره یا فضای بیشتری داره چون منبع نور بزرگتری داره. و اگر ما بخوایم این رو برعکس کنیم، ببینید اگر روی 120 باشه روی قدرت تهش هم بذاریم نورمون رو محدودتر میکنه. پس خیلی حواستون باشه. برای همین من میام جفتشون رو برمیدارم بدون کاسه رفلکتور و فقط قدرتشون رو چک میکنم که ببینید جفتشون توی یک حد فاصل چقدر میتونن قدرت بهتون بدن. این قدرت 60 فضایی که روشن کرده یه همچین فضاییه و
اینم قدرت 120 که میتونه همچین قدرتی داشته باشه و همچین صحنه‌ای رو روشن کنه. حالا شما بهم تو کامنت ها بگین انتخاب شما برای تولید محتوا، فیلمبرداری و یا حالا پروژه هایی که انجام میدین کدوم گزینه است. من با استفاده از همین نورا دارم صحنه‌مو الان روشن میکنم، یا دیگه F150 روشن نیست و خودم از این نوری که دارم راضیم. قدرتش قدرت خوبیه، انتخاب با خودتونه. من اگر باشم خودم به شخصه، اگر نور اولم باشه 120 رو انتخاب میکنم، حالا نسبت به قدرتی که داره و حالا کم نیاوردن توی بقیه مسائل. و اگر بخوام نور دوممو بگیرم یا یک نوری داشته باشم که بخوام پر کننده باشه یا در واقع فیل لایت باشه، از FC 60 استفاده میکنم. و این نکته هم بهتون میگم، شما میتونید با استفاده از همین دوتا نور انواع و اقسام سافت باکس های مختلف هم سوار کنید. برای مثال الان ما روی این 60 میتونیم با همون تبدیل مانتی که داریم بیایم یه دونه سافت باکس 60 رو روی سوار کنیم، ببینیم چه جوری میشه. و میتونید چک کنیم که برای تولید محتوا حتی یک نور 60 به همراه یه دونه سافت باکس مناسب میتونه همچین تصویری بهمون بده. و یا نه اگر خواستیم میتونید با استفاده از سایزهای بزرگتر سافت باکس استفاده کنیم. الان من میام با استفاده از همین تبدیل یک سافت باکس 60x90 رو روی 120 هم میندازم، ببینیم که چه قدرتی بهمون میده. من میتونم یک نوری به این نرمی توی صحنم ایجاد کنم. انتخاب با خودتونه. شما میتونید از سایزهای بزرگتر، سایزهای کوچیک‌تر و حتی مثلا پارابولیک‌های 120 150 با استفاده از همین مانت آداپتور استفاده کنید. امیدوارم که ویدیو آنباکس و معرفی این دو تا نور خفن و جدید نملت براتون جذاب بوده باشه. اگر حالا سوالی راجع به این نورا و یا تست و بررسیش داشتین توی کامنت ها برام بنویسین تا تو ویدیوهای بعدی به همشون جواب بدیم. دمتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگر سوالی داشتین حتما توی کامنت ازم بپرسین. برای تهیه تمامی نورهای نملت داخل ایرانم میتونید به سینما کالا سر بزنید. مرسی از همتون. خداحافظ.